10 تا غذا که باورت نمیشه با هواپز اینقدر خوب بشه درست کرد. غذای سوم معلومه که لازانیا. سلام، اینجا همدیگه، خیلی خوش اومدین. بچه‌ها امروز من میخوام لازانیا درست کنم، اونم با ایر فرایر. و البته که میخوام توی این ویدیو تمام نکات لازم که با ایر فرایر چطوری لازانیا درست کنید که نه خشک بشه نه بسوزه، همه رو بهتون نشون میدم که من چطوری با هواپز یا ایر فرایر لازانیا درست میکنم. پس تا آخر ویدیو حتما همراه من باش. حالا برای درست کردنش ما یه پیاز متوسط میخوایم که پیازای من کوچیک بودن، یه دونه دیگه هم پوست میکنم. اول سس وسطش رو درست میکنیم. لازانیایی که من میخوام درست کنم لازانیای اصل ایتالیایی نیستش، لازانیای ایرانی لیزه شده است. ایرانی ریزه. آره دیگه درست گفتم. به خاطر اینکه تو لازانیای اصیل ایتالیایی توش هویج و کرفس داره که من امروز هویج و کرفس رو نمیخوام بریزم، میذاره شیرین میشه. من میخوام امروز با قارچ درست کنم. حالا مواد دیگه‌ای که میزنم و بهتون میگم. من الان سیرارم پوست میکنم که اینا رو برم بشورم و بیام. خب حالا موادمون همه چیمون حاضره. الان میریم که اینو لایه لایه بذاریم توی این ظرف. من این قالب رو در نظر گرفتم. میتونید از قالب پیرکس، قالبای فلزی، سوفله خوری، هر قالبی که مقاوم در برابر حرارت باشه استفاده کنید.
بچه‌ها اینم از لازانیای امروز. اگه تمام نکاتی که گفتم رعایت کنی، لازانیات فوق‌العاده میشه. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایک کن و نظرتو برام بنویس. اگه هم کانال سابسکرایب نداری، سابسکرایب کن و به دوستاتم معرفی کن. من رفتم، خداحافظ.